آرشا آرشا سرما میخوری یا؟ سرما میخوری؟ نه بیا بیرون بیا بیرون. بیام بیرون. خب میخوای چیکار کنی الان؟ الان بریم اونجا. خب اینا کاکتوسه. آره گلدونه، اونا رو گل کاشتن. خب آیدا. تعریف کن ببینم، ها. بگو ببینم چی کارا کردی، هیچ کاری نکن. کجا رفتی. آب دست میذاری اونجا، اون کثیفه، بعدش هم که دستت یخ میزنه، یخ بزنه. دستت کثیف میشه ها. الان میخوای چایی بخوری با اون گزه که بهت دادم بخوری؟ غذاتو که تموم نکردی هنوز. آرشا آبش کثیفه ها. آرشا اون مثلا میزه آقای آرشا، لقم هست میافتی. خب برم روی. برو. ولی کفشت، ولی کفش ببین، با کفش که بریم آدما میخوان بیان بشینن، بعد فرش کثیف میشه، لباساشون کثیف. خب بغل میافتی، الان میافتی یا چون لبه هستی یا. اینجا. خیلی خب تعریف کن ببینم چیکارا کردی، کجا میخوای بری. گوش گوش. تعریف کن کجا میخوای بری. گوش میشم. ها میشی گوش میشم به من. یه شعر میخونی؟ این چی آیدا؟ من ترسم چرا اون مار از باشه. نه اون مال برگ درختاست، مار باشه. مال برگ درختاست، بندازش اونور. خب آرشا یه شعر میخونی شما؟ آقا پلیسه رو میخونی؟ این آقا پلیسه نرگه. خب یه آهنگ بخون. نه این کثیفه ها آقای آرشا، دستت کثیف شده، ببین تمام دستت کثیف شد، دستت آلوده میشه، الان میخوای غذا بخوری، ببین خوب نیست، اون آبش کثیفه. خب تعریف کن ببینم چی کارا کردی. آرشا سارا گفت اینقدر دلم برای آرشا تنگ شده. یا پوست ندارن؟ نه همین بود؟ نه همین حوزه بود؟ آره نه، گفتش که زنگ زد به من، گفت اگه آرشا اومد خونتون بگو که منم بیام ببینمش، گفت دلم خیلی براش تنگ شده. نه اونجا دیگه نرو اونجا. تو بیا خب نه بابا نه ندیم میرم. باشه برو نیفتم یا کنم. اونجا دیگه، بیرون نرو دیگه، بیرون نرو، بریم داخل، میخوایم چایی بخوریم. الان چایی میارن، چایی میخوریم ما. بعد غذاتون هم شما تمام نکردی. ولی چقدر قشنگه، نورا رو ببین. آیدا بله تو یه دقیقه بیا اینجا. باش. خب سردت نیستش؟ یخ میزنی یا؟ آرشا سرما میخوری یا؟ الان کجا میخوای بری؟ دیگه بسته دیگه، اون ور دیگه نرو، بریم داخل دیگه، بریم داخل. نه یه دوری بزنم وایسا من بیا بگیرمت، بدو من بگیرمت، وایسا فقط نیفتی ها. آره چیزی رو زمین برات اون باز شد. آره آها به پات بزرگه فکر کنم.
نیفتی یا نه خب برو اون چون لقه اون آجرا مواظب باش. آجورا بندازم پایین. نه اونا رو گذاشتن برای کسی که با موتور میخواد بیاد بتونه عروش بره. من نرم از این پله بالا. نه اونجا نمیشه چون شاید اجازه بهمون ندن مثلا ناراحت بشن. اینا باز سرما میخوری. شما برو بریم داخلی. در رو چون باشم اونجا. آره اون در رو گذاشتن نمیدونم برای چی گذاشتن چون من نمیدونم که این دره نمیدونم برای چیه. اینم میره فکر کنم پشت بوم شاید مثلا برای تابستون. خب خب مثلا آدما زیاد میشن احتمالا اون بالا هم صندلی میذارن که مردم برن اونجا هم غذا بخورن چای بخورن. بیا آیا جانم ما جا یه دقیقه این شیلنگ رو برداری. آره. چیا رو؟ نه اون شلنگ ما رو آبیاری میکنن برای این شلنگه برای اینکه آبیاری کنن دیگه. ببین شما همش دست میزنی بریم داخل دیگه. بیا بریم داخل. برو. او چی میکنی؟